امیدوارم که حالتون خوب باشه. در این ویدیو قصد دارم که به شما منوی پرفرنسز Adobe Connect 11 رو آموزش بدم. Adobe Connect 11 همونطور که میدونید الان که تاریخ 6/11/2020 هست، به تازگی تقریبا میشه گفت اومده، فکر میکنم اوایل اکتبر بودش که اومد، یعنی حدود 36 روز پیش، و خب واقعا خیلی پیشرفت‌های زیادی کرده. شاید بزرگترین دلیل پیشرفتش هم ویروس کرونا بود که همه نرم‌افزارهای این شکلی به سرعت پیشرفت کردن و به شدت هم فروششون زیاد شد. زمانی که شما به عنوان هاست وارد Adobe Connect میشید، وارد یک میتینگ Adobe Connect میشید، هر اسمی که اون میتینگتون داشته باشه، اینجا اسمی که بهتون نمایش داده میشه در واقع داره اسم میتینگ رو نمایش میده. ما یه آدرس میتینگ داریم که آدرس میتینگ من الان میشه این آدرس، در واقع آدرس سرور من هست، دامین من هست، اسلش آدرسی که من توی زمانی که خواستم میتینگ رو درست کنم برای میتینگ در نظر گرفتم، و این اسمی که اینجا هست اسم میتینگ هست که میتونه با این آدرس متفاوت باشه. حالا هر اسمی که گذاشته باشم اون اسم اینجا نمایش داده میشه و برای شما احتمالاً میتونه متفاوت باشه. برای اینکه وارد تب پرفرنسز بشیم بر روی این اسم کلیک کنیم. وقتی که کلیک کنیم اینجا گزینه پرفرنسز رو داریم که بریم ببینیم که در این ویدیو قصد داریم که ببینیم که تنظیمات جنرالش چیه. در ویدیوهای آینده همه اینا رو تک تک بررسی خواهیم کرد. تنظیمات جنرال تنظیمات عمومی هستن، اما اینا هر کدومشون مربوط به یک پاد خاصن، مثلا پاد پرسش و پاسخ، پاد چت که خیلی امکانات خاصی بهش اضافه شده، حتما براتون جذاب خواهد بود. ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. البته من همه این ویدیوها رو سعی می‌کنم که با هم آپلود کنم و قطعا اگه تو کانال یوتیوب به من بچرخید بقیه این پادها رو هم همزمان ویدیوهاش رو پیدا میکنید. و آدیو کنفرانس که مورد نیاز خیلی ها هست که بدونن چی داخلش هست و غیره. حالا به همون قسمت جنرال میپردازیم که خیلی تایم ویدیو طولانی نشه. جنرال، یکی اینکه گزینه روم بک‌گراند دارین. خب مسلماً اگه شما یه دونه بک‌گراند اختصاصی داشته باشید برای رومتون، برای میتینگ رومتون، خیلی خب حرفه‌ای‌تر نشون دارید میدید خودتون رو، و برای اینکه بتونید استفاده کنید و گزینه پیش‌فرضش نباشه روی یک بار دیگه کاستم من کلیک میکنم. روی کاستم که کلیک کنم میتونم کامپیوترم براوز کنم، هر فایل عکسی که بهش بدم آپلود میکنم میاره اینجا و به من نشون میده، یعنی که اسم مای کانتنت چیزایی که قبلا آپلود کردم یا توی شیرد کانتنت چیزایی که به اشتراک گذاشته شده، میتونم یک عکس رو انتخاب کنم و خیلی راحت برای بک‌گراند قرار بدم. قسمت هاست کرسرش برای خیلی ها شاید جذاب باشه، به خصوص اون کسانی که فتوشاپ آموزش میدن یا نرم افزارهای گرافیک آموزش میدن، خیلی این گزینه براشون معمولا مهم و مفید است. هاست کرسر یعنی که به شرکت کننده های ما این پوینتر موس من رو، این پوینتر موس من که الان به شکل فلش هست، الان اینجا میارمش به شکل دست هست و شما احتمالا توی یوتیوب دارین یه دایره قرمز دورش میبینین یا دایره صورتی، اونو به کاربرا نشون بده وقتی که من دارم موسم رو جابجا میکنم روی قسمت های مختلف Adobe Connect یا نه. یعنی توی این پاد ها وقتی من دارم مثلا روی پاد وایت بورد موسم رو جابجا میکنم، کرسر رو به کاربر نشون بده یا نه. خب این گزینه آفش اینه که کلا نشون نمیده، یعنی اصلا کرسر موس من رو به هیچ کاربری نشون نمیده، و گزینه پیش فرضش هم هستش، یعنی اگه شما تنظیمات رو دست نزده باشین همین گزینه فعاله. گزینه دوم شو آنلی تو آدر هاست. اگه میتینگتون چندین تا هاست با هم دیگه داشته باشه و بخواین که کرسرتون حداقل به هاستای دیگه که همزمان با شما توی میتینگ هستن نمایش بده ولی به شرکت کننده ها نمایش نده، باید همین گزینه دوم رو انتخاب کنید. گزینه سوم شو تو اول اتندیز. شو تو اول اتندیز یعنی هم به تمام هاستا نشون میده هم به تمام شرکت کننده ها که الان موس شما داره کجا حرکت میکنه. و گزینه چهارم که گزینه خیلی جالبی هست به نظر من، چون خیلی وقت ما روی وایت بورد نیاز داریم که موسمون دیده بشه،
وایت بورد منظورم پادوات وایت بورد هست که در ویدیوهای آینده بهش خواهیم رسید حتما. توی پاد وایت بورد کرسر موس رو به همه نشون میده، ولی توی بقیه جاها وقتی که من موسم رو حرکت میدم چیزی به کاربرا نشون نمیده. این گزینه رکورد سشن هم خیلی گزینه خوبی هست، حالا برای این دلیل اینکه برای من خاموشه به خاطر ورژن خاص ادوبی کانکتی که من دارم استفاده میکنم، ولی برای شما احتمالا روشن هستش. خب خیلی از استادا حتما شما هم باهاش مواجه شده که یادشون میره که کلاس رو ضبط کنن، همیشه هم یه سری دانشجو هستن که میگن که استاد یادتون نره رکورد کنه یا استاد یادتون نره ضبط کنه. حالا اون استادایی که معمولا قبول میکنن که میتینگ رو ضبط کنن، برای اونا میتونید این تیک رو بزنید و اونا هر وقت که وارد ادوبی کانکت بشن بهشون یه پیام یادآوری باز میشه که یادت نره که سشن رو رکورد کنی، و خیلی گزینه جالب و خوبی هستش. اینجا به من گفته که چرا این گزینه برای من غیر فعال، گفته که this will be enabled only when force recording is turned off. من احتمالا گزینه force recording رو از جای دیگه آن کردم، یعنی همه سشن هم به صورت دیفالت رکورد میشه. گفته که این گزینه فعال وقتی فعاله که اون گزینه رکورد اوتوماتیکت فعال نباشه، که منطقی هم هست. و گزینه فول اسکرین آپشن، الو اتمپتس تو ویو پادز این فول اسکرین، به شرکت کننده ها اجازه میده که هر پادی رو خواستن به صورت فول اسکرین بتونن نمایشش بدن. خیلی به درد شرکت کننده هایی که از موبایل استفاده میکنن میخوره. من که این گزینه رو بیشتر بتونم توضیح بدم، من اینو کنسل میکنم. اینجا ببینید مثلا من پاد شیر دارم که این پاد کلیم هست که میتونم اینجا مثلا وایت بوردمو نمایش بدم، پاد ویدیو دارم، پاد اتندیز دارم و پاد چت. در حالت عادی فقط منم که میتونم مثلا این پاد چت رو فول اسکرین کنم به عنوان هاست. خب و کاربرا که دارن توی میتینگ شرکت میکنن نمیتونن ترتیب اینا رو تغییر بدن و برای همشون ثابت خواهد بود. اگه من بیام اینجا توی پرفرنسز تو قسمت جنرال و توی فول اسکرین آپشن الو اتندیز تو ویو پاد این فول اسکرین رو تیکش رو بزنم، که البته اشتباه گفتم، حالت عادیش اینه که تیکش وجود داره، هر کسی میتونه برای جداگانه برای خودش اون پادی رو که میخواد بزرگتر کنه. خب این پس شد از قسمت جنرال. من برای اینکه ویدیوها طولانی نشن و حوصله کسایی که میبینن سر نره، این ویدیو رو همینجا تمامش میکنم. بقیه قسمت ها رو توی ویدیوهای بعدی توضیح میدم. فقط توصیه میکنم حتما این ویدیوهای مربوط به چت پاد رو ببینید که برای اساتید به خصوص خیلی جذاب خواهد بود، خیلی امکان خوبی به اساتید میده. ممنون از اینکه ویدیو رو تماشا کردید. اگه براتون مفید بوده لطفا ویدیو رو لایک کنید برای حمایت از ما، و سابسکرایب کانال یادتون نره. ممنونم.